اگر کامپیوتر زیاد صدا میده حتما فنها دارن رو دور آخر کار میکنن. اگر کامپیوتر داغ میکنه حتما فنها دارن رو دور کم کار میکنن. اگر یه فن خیلی گرون خریدی ولی اندازه فنهای دوزاری داره باد میده، بلد نیستی چطور کنترل کنی سرعت فن رو. توی این آموزش قراره بهتون کامل یاد بدم که چطور سرعت فنها رو کنترل بکنید. خب برای اینکه بتونیم سرعت فنها رو کنترل بکنیم نیاز داریم به نرم افزار اسپید فن که میتونید از توی گوگل، همه سایت هم گذاشتن، دانلود بکنید. حجمش هم کمتر از 50 مگی. بعد از اینکه بازش کردیم و نصبش کردیم خودش شروع میکنه به شناسایی کارت گرافیک، نوع مادربرد، هاردها و بعد فنهایی که نصبه، سی پی یو و کلی موارد دیگه که خودش بررسی میکنه. یکم طول میکشه. خب بعد از اینکه بررسی کرد ما میریم به بخش ریدینگ. با بقیه قسمت کاری نداریم، با بخش اسمارت سارت اینا رو اصلا کاری نداریم. ما فقط با بخش به قولی ریدینگ کار داریم. بعد از اینکه اومدیم به بخش ریدینگ، در قسمت سمت چپ به ما سرعت فنها رو نشون میده و در قسمت سمت چپ تمپراتور یا دما رو نشون میده. البته یه نکته رو بهتون بگم که این دماهایی که داره نشون میده مثلا 116 سلسیوس کاملا دروغه، چون اگر این دما وجود داشته باشه من اگر دستم رو بزنم به کیس کلا میسوزه دستم و یک همچین دمایی اصلا امکان نداره وجود داشته باشه. این فیکه. البته این جی پیو که نوشته اینا درستن، یه دونه فقط سیستم رو فیک مینویسه برای من و یه دونه این سه تا گزینه آکسیتین که حالا فکر کنم این سه تا گزینه برای شما غیر فعال باشه. خب نکته‌ای که حتما باید رعایت بکنید و نکته‌ای که اصلا رو رعایت نکنید نمیتونید سرعت فنها رو کنترل کنید. باید فنهاتون قابلیت اتصال 4 پین یا 3 پین داشته باشن به مادربرد، نه به پاور. اگر به پاور وصل کنید خب با یه میزان توان متوسطی کار میکنه، نه حد توان آخرش میشه نه حد توان خیلی پایین، یا متوسط کار میکنه. و اگر به مادربرد وصل کنید میتونید کامل سرعتش رو کنترل بکنید، نورش رو هم حتی میتونید کنترل بکنید. فنهای قدیمی که از پین های از 3 پین پشتیبانی نمیکنن یا کلا به مادربرد وصل نمیشن، اونا تو دور آخر کار میکنن، فرقی نداره که به پاور وصل کنید یا چیز دیگه. اما این فنهای جدید که هم قابلیت اتصال به مادربرد دارن هم پاور، اگر به پاور وصل کنید یه حالت متوسط رو انتخاب و شروع به فعالیت میکنه. الان من یک فن رو نصب کردم روی کیس، روی مادربرد. یه فن رو برای امتحان نصب کردم. میدونم که فن خود سی پی یو. میبینید که فن سی پی یو روی 1642 آر پی ام یا دور داره فعالیت میکنه و فنی که وصل کردن هم تقریبا روی 1500 داره کار میکنه. خب این قسمت پایین شما میتونید درصد این فنها رو تغییر بدید. مثلا الان فنی که وصل کردم داره از 88% توان خودش استفاده میکنه. من اگر این رو کاهش بدم خب قطعا این کاهش پیدا میکنه و از توان خیلی کمتری مصرف میکنه، توان خیلی کمتری رو به قولی مصرف میکنه. اگر الان سی پی یو افزایش بدم و روی 100% بذارم سی پی یو فنم میره روی 3200 یا 3000، خیلی بالاتر میره و صدایی به شدت بالایی میره. اگر کامپیوترتون صدای بالایی داره اینا رو سعی کنید کمتر بکنید. اگر دما براتون مهمه سعی کنید روی عددهای بالا بذارید، نه روی 100%. خیلی دیگه صدا میده و ممکنه که فنها خراب بشن. روی 80-90 کافیه. فن سی پی یو رو هم روی 70-50 یا روی حالت اتوماتیک بذارید خیلی بهتره و سی پی یو معمولا روی حالت اتوماتیک قرار داره، تو حالت دیفالت روی اتوماتیکه. خب این آویکس هم که نوشته شده برای کیس من هستش ولی هنوز وصلشون نکردم، ممکنه که اینا رو برای شما ننویسه. خب بریم به بخش کلاک. این قسمت زیاد کاربرد ندارم، اینی که در قسمت اینفو یه سری توضیحات رو نوشته شده. در قسمت اسمارت هنوز فعلا چون ما تغییر نداریم هیچ اتفاقی نیفتاده و میتونید شما هارد دیسک رو انتخاب کنید و حالا اونجا تغییرات رو
اعمال بکنید. مخصوص هارد دیسکی که یه دونه من 1 ترابایت دارم و یه دونه هم 300 و 200 گیگ. خب این قسمت سارت هم خیلی میتونه مفید باشه. شما میتونید هر کدوم رو فعال بکنید، مثلا GPU، سیستم، CPU، تا دماش رو کامل بهتون نشون بده، نمودار این دماش رو بهتون نشون بده. خب این بود نرم افزار اسپلیت فن برای کسایی که از مک استفاده میکنن، از سیستم عامل مک استفاده میکنن. توی دیسکریپشن یه نرم افزار رو معرفی کردم، حتما اون رو نصب کنید و استفاده بکنید. الان میبینید که سی پی فن من افزایش پیدا کرده و حد اکثر توانی که رفته 1726 بوده. خب از این روش میتونید شما کنترل بکنید. یه روش دیگه هم هستش، میتونید از قسمت بایوس تغییر بدید سرعت فن ها رو. و یه سوالی که همیشه ازم پرسیده میشه این هستش که ما مادربردمون 4 پینه و قابلیت اتصال 4 پین رو داره، یعنی 4 تا از اون جاها رو داره که بتونیم رو بست کنیم، 4 پین. اما فنی که خریدیم 3 پینه. آیا میتونیم بست کنیم؟ بله، شما میتونید رو بست کنید و کنترل و سرعتش رو کنترل بکنید. یه سری سایت ها میگفتن که نمیشه و خب من روی 2 تا فن امتحان کردم که شد، کامل تونستم سرعتش رو تغییر بدم، کم و زیاد هم بکنم. حالا نمیدونم جریان چیه که یه سری سایت ها می نویسن که نمیشه تغییرش رو سرعت رو. امیدوارم که از این آموزش لذت برده باشید. حتما برید سرعت فنهاتون رو چک بکنید. اگر روی آخر بود کمتر کنید، اگر کم بود بیشتر کنید. خلاصه هر بلایی که خواستی سرش بیارید و خدا نگهدارتون.